اگر وکالت داد و اون به جای زوج اسقاط کرد نفقه رو، چرا نه؟ خودش میخواست وکالت نده. وقتی که وکالت داد چه اشکال داره؟ نبخشه، وکالت میده که اون وقت که اومد ببخشه. مثل وکالت در طلاق. این هنوز طلاق محقق نشده ازدواج. در عقد ازدواج شرط میکنه که زوجه وکیل باشه که هر وقت خواست خودشو طلاق بده. خب میخواست وکالت نده، اگه داد دیگه اطلاقات وکالت میگیره که هنوزم نیومده زوجیت.